بفهمین؟ میگم با آمریکا مردم یک ذره پیشرفته که حتی به چا خوردی هم انگلیسی گپ میزنن. یعنی اینقدر پیشرفت کردن. مادر جان خب زبان زونا انگلیسیه. ما این بچه‌ها زونا مثل ما پشته و فرسی گپ زنن. بچه 4 ساله انگلیسی گپ میزنه، بچه 20 ساله من نمیتونه. به این میگم شانس. مادر میگم زبان زونا انگلیسیه آخه. بهانه نیار 20 ساله شدی یک هلوی نمیتونی بگی. خب شما هم 45 ساله شدین فقط بلدین یک هلوی بگین. به من تنه میدی. باشه حالا اگر کورسی پیدا کنم برون باز میفهمی. بیا این هم کورس انگلیسی، بگیر زنگ بزن. کورس انگلیسی؟ کورس انگلیسی شما ما این برین؟ خب ها. کورس انگلیسی برین چیکار کنه؟ برون بافتنی یاد بگیرم. خب کورس انگلیسی به خاطر چی میرم؟ یعنی شما واقعا ما این انگلیسی بخونه؟ بله، تا به تو نشون بدم که چقدر زرنگوشی یارم. جالبه، مادر من انگلیسی یاد بگیرم. بگیر زنگ بزن. این کورس نوشته که انگلیسی رو به 3 ماه یاد میدم. به 3 ماه امکان نداره. به پیش تو چی امکان نداره؟ بگیر ببین چی نوشته. نوشته انگلیسی رو صرف 3 ماه میته به تو یاد میده که مثل بلبل صحبت کنی. بله بلبل که انگلیسی بلد نیه. منظور اینه که یاد بگیریم با مزه. مادر به خدا اینا همه تبلیغاته. آخه یک زبانه با میلیون ها کلمه و هزاران گرامر چی رقم هم به شما یاد بدن؟ حال شاه بخشیده شاغولی نمیبخشه. مرتکه خود کورس داره، حتمی اگرایی هم بلده. بگیر زنگ بزن. صدای رم بزن رو بلنگو که بشنوم. الو سلام. سلام، میبخشید ما می تبلیغات شما رو اینجا بدیدیم. خب چشما شما روشن. راسته که شما به 3 ماه برای ما انگلیسی یاد بدین، درسته؟ بله کاملا. 5000 روپیه میگیریم، به 3 ماه به شما انگلیسی یاد میدیم. برار مگه امکان داره همچین چیزی؟ فی بابیلا، او میگه میشه تو میگی نمیشه. برادر ما اینجا سیستم پیشرفته داریم. تازه 3 ماه 5000. ما سیستمی داریم 3 هفتگی انگلیسی یاد میدیم که قنری بر انگلیسی گپ زنی. 3 هفته؟ بله. خوبه. منتها پولی میشه 10000. برار مگه خمر انگلیزیه؟ 3 هفته؟ بله. ما سیستم جدید داریم. همین سیستمی داریم که با خود آمریکا هم نیه. با پرسه که از 3 هفته کمتر ندارم. مادر از 3 هفته کمتر؟ دیگه مثلا 3 روزه ندارم. بپرس. مادر چرا همشیره؟ ما کورس داریم 3 روزه. به شما انگلیسی یاد میدیم که خود انگلیسی ها هم نمیتونن هم گپ بزنن. منتها پولی میشه 15000 روپیه. روز دوشنبه بیاین، روز چهارشنبه انگلیسی یاد گرفته سند فراغت خود بگیرین. هلو برو، تانکیو از شما. فقط یک مشکلیه. من روز دوشنبه عروسی دعوتم. روز چهارشنبه هم مهمون دارم. مهمون روز سه‌شنبه هم که بین دو تعطیلیه. میشه رخصت بگیرم؟ بله مشکلی نداره. در این دوره شما 3 روز میتونین رخصتی بگیرین. ما خودمون سند فراغت شما با پیک موتوری روان میکنیم به دمخونه. ای قربان هند شما، یعنی قربان دست شما. پس اسم من کورس خوبه نویسی. چشم حتما.